بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم و فرجنا بهم و اهل کدوهم و الان اعداهم اجمعین. دست منو عنایت و لطف و عطای فاطمه، دست منو عنایت و لطف و عطای فاطمه، قلب منو محبت و مهر و ولای فاطمه، طبع منو قصیده مدح و ثنای فاطمه، جرم منو شفاعت روز جزای فاطمه، به بذل دست فاطمه، به خاک پای فاطمه، به بذل دست فاطمه، به خاک پای فاطمه. منم گدای فاطمه، منم گدای فاطمه. السلام علیکی یا فاطمه الزهرا سلام الله علیها. سلام عرض میکنم خدمت شما بینندگان عزیز شبکه جهانی امام حسین علیه السلام. در شهادت مظلومانه حضرت صدیقه کبرا سلام الله علیها قرار داریم. خیلی سخت اینجا صحبت کردن در شهادتی که کنار پسرش امام حسین هست یا قمر منیر بنی هاشم. این مصیبت رو خدمت امام زمان عجل الله تعالی فرجه شریف و شما بینندگان عزیز حسیت عرض میکنم. خدایا قبر مادرمون کجاست؟ این ایام همه دوست دارن برن به اینو عرض ادب کنن. به هر حال ما انسانیم، دوست دارن به جایی که تعلق بگیریم بریم اونجا ابراز لطف کنیم، ابراز احساسات کنیم. قبر مادرمون پنهانه، امام زمانمونم الان از دیدگان پنهانه. خدایا به حق این پنهانی قبر مادر، پنهانی امام زمانمون رو بر ما ببخش، ظهورش رو بر ما نزدیک کن. اللهم عجل لولیک الفرج. اجازه بدید کارشناس محترم برنامه استاد خودم رو معرفی کنم، بحث آغاز کنم. نور چشمم حضرت حجت الاسلام و المسلمین حاج آقا شیخ حسن احمدی کاشانی. سلام علیکم و رحمت الله. تسلیت عرض میکنم ایام. بسم الله الرحمن الرحیم، صلی الله علی سیدنا محمد و اهل بیته طیبین طاهرین، لا سیما بقیت الله فی الارضین. بنده هم خدمت شما و همه بینندگان عزیز عرض سلام دارم و همچنین عرض تسلیت. اولا به ساحت مقدس عزیز عالم امکان آقا بقیت الله الاعظم روحی و ارواح العالمین لتراب مقدمه الفدا، پس از آن خدمت همه شیعیان و دوستان بیبی دو عالم فاطمه زهرا صدیقه کبرا سلام الله علیها و از سوی عرض تسلیت به ساحت مقدسه همه حضرات معصومین، خصوصا آقایی که الان در جوارشون هستیم، سید شهدا آقا ابوالفضل عباس سلام الله علیه، ما عرض تسلیت عرض میکنیم. ایشالله که صاحب ما بیاد و اون مظلومه عالم رو که هنوز هم با اختفاء قبرش مظلومیتش در دنیا فریاد داره، اون بانوی مجللهی که با اون همه عظمت و این تمام مظلومیت انشاءالله و از الموعودت و سئلت و ایزن به قتلت، انشاءالله حضرت میاد منتقم خون امام حسین، میاد منتقم خون حضرت زهرا و محسن ابن علی، میاد انتقام خواهد گرفت و شیعه اون روز با ذوالفقار امیر مؤمنان خواهد دید چگونه عرض میکنم جسد اون در نفر به آتش کشیده خواهد شد و انتقام خون به ناحق ریخته فاطمه زهرا خواهد گرفت. انشاءالله. بینندگان عزیز میدونم که شما هم الان میخواهید یه عرض تسلیت خدمت امام حسین داشته باشید. خیلی سخت آدم بخواد به یه پسر بگیم که مادرت رحمت خدا رفته تسلیت بشه، خیلی سخت.
اما از طرفی هم میخوایم عرض ادب کرده باشیم. بسم الله. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك عليك مني سلام الله أبدا ما بغيت وبغي الليل والنهار ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى اصحاب الحسین. یک کلمه اینجا عرض کنم بینندگان عزیز، دلتون پر میکشه این وقت کنار قبر ابی عبدالله بودید و از نزدیک عرض ادب میکردید، میخوام بگم یا ابا عبدالله چه حالی داشتی وقتی که دیدی مادرتو بین در و دیوار قرار داده؟ آخ بمیرم چه حالی داری، مثل امشب تو خانه زانوهای غم و تو بغل گرفتی و برای مظلومی مادرت گریه میکنی. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سلام الله و سلام ملائکت المقربین و انبیاء المرسلین و عباد الصالحین علیک یا ابن امیر المؤمنین. السلام علیک یا ابا الفضل العباس ساقی تا شاکر بلا. السلام عليك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها عدد ما أحاط به علمك. شهادت حضرت فاطمه زهرا سلام الله علیها را مجدد خدمت آقای امام زمان و شما بینندگان عزیز تسلیت عرض میکنم. افرادی که عزیزانی را از دست دادن بهتر درک میکنن. خدا رحمت کنه همه اموات رو که محبت کردن، ما رو در ذریه خودشون قرار دادن، در محبت اهل بیت قرار دادن، زحمت برای ما کشیدن. معمولا شبی که عزیزی به رحمت خدا بره، اون خونه خیلی سخته براش، اون عزیز دیگه تو خونه نیست، جاش خیلی خالیه. حسنین در بستر مادر دیگه کسی رو نمیبینن. امیرالمؤمنین هم بعد دل خودش بسوزه، دلش بر بچه هاش هم بسوزه. زینب کبرا سلام الله علیها شاید چادر مادر رو سر کرده، مادر رو تو محراب نشسته جای مادر داره گریه میکنه. امشب تو خونه امیرالمومنین چه خبره خدایا؟ امشب امام زمانمون چقدر قلبش درد داره. بر امام زمانمون صدقه بدیم حتما. من تقاضا میکنم از جناب استاد دعای فرج رو بخونن برای سلامتی آقا، بعد بحث آغاز کنیم. جناب استاد. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم قال وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة
و فی کل ارسال ولیان و حافظان و قادر على سران و دلیل الویلا حتا تسکنن فردکت امان و تومتن فی ها طبیل. اللهم صل على محمد و آل محمد و عجل فرجهم و لعن اعداهم اجمعین. امشب به مناسبت اینکه خب شهادت سیده زنان بهشتی فاطمه زهرا سلام الله علیها است، خیال کردم یک آیه ای از آیات شریفه الهی رو باز به مناسبت امشب عرض کنم و اون آیه، آیه بعد از آیه نور، فی بیوت اذن الله ان ترفع و یذکر فی اسمه تسبح فیها بالقدو و الاصال رجال لا تلهیهم تجارت ولا بیع عن ذکر الله و اقام الصلاة و ایتاء الزکات یخافون یوما تتقلب فیه القلوب و الابصار. خب این آیه رو بخوای اول تا آخر معنا کنی باید یک ماه بنشینی سر سفره قرآن و فرمایشات معصومین، از یک سو ظاهر آیه رو معنا کنی و از سوی باطن آیه رو معنا کنی. ولی من نقطه عطف کلامم خود بیوته. من در این مدت کمی که در اختیار ما هست بیوت رو معنا کنم. به قرآن می‌فرماید، خدای عزوجل می‌فرماید در خانه‌هایی که اذن الله خدا اذن داده است. چه اذنی خدا داده؟ ان ترفع، که در این خانه‌ها ان ترفع اولا بلند بشود، به بلندی خدا یاد شود، خود اونها به رفعت این خانه ها با شکوه و با رفعت بزرگ داشته شود. فی بیوت اذن الله ان ترفع بعد و یذکر فی اسمه، تو اون خونه ها نام خدا، یاد خدا ذکر شود. وقت تو این خانه ها میفرماید تا آیه جلوتر رجالون کسانی هستن که لا تلهیهم تجارتون ولا بیعون ذکر الله، دائم و ذکر در خانه خدا هستن. من فقط و فقط کلمه فی بیوت اذن الله ان ترفع رو، این جمله رو یه اشاره ای کنم. خدا میفرماید در خانه هایی که، اولا نمیگه یه خانه، اگر میگفت یک خانه میگفتیم خونه پیغمبر فقط. احسن. از این یه پا به قدم فراتر میگذاریم، مجموعه خانه های ائمه معصومین یک خانه است. سخن از خانه های انبیا نیست، چون به صراحه اون دومی از پیغمبر پرسید یا رسول الله مراد از این خانه ها بیوت انبیاز، خانه های پیامبران است؟ پیغمبر نفرمود نه. کدوم خانه هاست؟ اینجا پیغمبر هم فرمود هم با انگشت سبابه اشاره کرد که کسی شبهه نکنه پیغمبر مراد از این خانه ها کدوم خونه هاست. و اومع بیدهی الى بیت فاطمه سلام الله، با انگشت اشاره کردن فرمودن مقصود از این خانه ها خانه دخترم فاطمه زهراست. خب خانه فاطمه زهرا یه خونه است. فی بیوتنا، اگر با اشاره خود انگشت پیغمبر بفرماد این خانه، خب این خانه یک خانه است، یه خانه علی است.
خانه خود پیغمبر رو هم شامل نشد. اگر بخوایم بگیم مراد خانه های همه ائمه معصومین، اون موقعی که آیه نازل شد که ائمه معصومین نبودند، که به حسب واقع ما با بیان فرمایشات معصوم میگیم مراد همه خانه های این 14 معصومه. 14 معصوم اگه گفتی همه خانه ها، یه خانه است، اشاره به یک بیت داره، مادر این خانه، اصل این خانه، شجره پاکیزه طیبه این خانه که اصل و اساس این خانه از حضرت زهرا سلام الله علیها است. اما من یه مطلب بلند دیگه ای رو میخوام اشاره کنم و دوست دارم که بینندگان عزیز، اونهایی که اهل تحقیقن، بیشتر به این توجه کنن که مراد از این فی بیوت اشاره، ظاهرش اشاره کرد پیغمبر به این خانه، ولی حضرت زهرا منحصرا خانه ای که بهش اشاره کرده در دنیا اینه. اون خانه ای که اذن الله ان ترفع، اذنم اذن هم تکوین است و هم اذن تشریع است. ببینید مشیت اراده، مشیت اراده، قضا قدر، اذن اجل کتاب. اذن مال مرحله پنجمه، یعنی از قضای الهی و قدر الهی گذشته، مراحل رو طی کرده، رسیده به مرحله ای که خدا اینجوری خواسته، اذن داده، یعنی تقدیرم کرده، یعنی مکتوبم شده، اندازه‌گیریم شده، جاهاشم مشخص شده، اینجوری خواسته خدا. هم در تکوین میان همه مخلوقات این خانه ها روشن بشه کجاست؟ مشیت، قضا، قدر، اذن، اجل، کتاب. خدای عز و جل اینجا میگه فیو بوتن اذن الله، یعنی مشیت و قضا و قدر اینا رو رد کرده، تو اذن الله اومده، اومده تو مرحله اذن تکوینی خدا، اذن تشریعی خدا. اذن تکوینی خدا یعنی چی؟ اذن تشریعی خدا یعنی چی؟ اذن یعنی خواستی که خدا قدر و قضا هم زد بهش، اجازش هم صادر کرد. تستر من بیوتکم دیگه ها، اینجا میگه تستر من بیوتکم، از خونه شما باید صادر بشه حکمش. اذنشو داد، در کتاب تکوینم تقدیر کرد که چی؟ که باید در میان مجموعه این نظام عالم امکان یه خانه هایی رو بنا کند و این اهل این خانه رو به بزرگی یاد کند و اینها هم در اون خانه ها خدا رو به بزرگی یاد کنند. این خانه ها کجاست؟ ما این خانه ها رو پیدا کنیم. خب این خانه هایی که حضرت زهرا تو اونجا به بزرگی داره یاد میشه، این خانه ها کجاست که امیر مؤمنان علی ابن ابی طالب، اهل بیت عصمت و طهارت تو اون خونه ها دارن به بزرگی یاد می شوند؟ درسته یکیشا و اوم ابیدهی الى بیت فاطمه، نص زیل این آیه، اونم تو عالم تکوین، اونجاییه که می فرماید فبهم ملأت سماءک و ارضک. کجا پر شدن اینا؟ در کجای آفرینش باید ذکر فاطمه زهرا متداول باشه؟ ما میگیم تو کل آفرینش اینه. به چه دلیل؟ فبهم ملأت سماءک و ارضک حتی ظهر ان لا اله الا الله. پر کرده خدا اسم اینا رو، خانومی حضرت زهرا و بزرگی حضرت زهرا رو در اونجا یاد کرده خدا به اذن تکوینیش که باید اینجاها باشه. ماشاءالله. یه اذن تشریعی هم داده و اون میگوید همینجا بر همه تکلیف کردم با ثواب و عقاب که تشریع شرع من اینه، جز اینم نیست، که در این خانهای دنیایی هم در شرع من، در شریعت من، در وحی من، در کتاب من، در بیان رسول من باید این بانوی مجلله عالم امکان اینجا هم به زبان این پیغمبر به بزرگی یاد بشه، خونش هم نشون داده بشه.
با انگشتش نشان داده بشه، به زبونش بیان بشه. تو قرآنم بگم فی بیوتن اذن الله ان ترفع و یذکر فیها اسمه، پیغمبرم با انگشت مبارکشون نشون بدن بگن این خونه مراده. سر نخ معلوم شد از کجا ما آمدیم، حالا بیوت رو معنا کنیم. پس فی بیوتن جمع چرا آورده؟ اذن الله ان ترفع، اگه تو دنیا می خانه ها رفت بالا و عظمت داره یاد میشه، اگه برای امام رضا اینجوری گنبد طلا درست میکنن به کوری چشم وهابیت که نمیتونن ببینن، خدا اینو خواسته، خدا نه اینجا خواسته. بیایم بریم بالا ببینیم چه خبره، ببینیم بالا خدا کنار عرشش عرشو درست کرده جای حضرت زهرا قرار بده. فرمود ولایت حضرت زهرا سلام الله علیها به اهل آسمان‌های هفتم اونجایی عرضه کرد، چون اونا ولایت حضرت زهرا و امیرالمومنین سلام الله علیهم را قبول کردن، خدا خونه براشون درست کرد، عرش ساخت. این خونه به بزرگی یاد داره میشه، ما میگیم عرش خدا، اما بابا این عرش هم اگر عرش شد، اگه این زمین پاکیزه شد، با همیشه میگیم متداوله، میگن شرف المکان، شرف المکین، شرف المکان بالمکین. این مکان شرافت پیدا کرده به خاطر اینکه بدن سید الشهدا رو گرفته، خانه کعبه شرافت پیدا کرده برای که امیرالمومنین توش به دنیا اومده. شرف مکان به مکینه. کی کنار عرش خدا جلوه پاکیزگی داشته؟ حضرت زهرا سلام الله علیها. خلقکم الله انوارا فجعلکم برشهی مهدقین حتی من علینا بکم فجعلکم فی بیوت اذن الله ان ترفع و یذکر فی اسمه. این عرش خداست. اون وقت تو روایات خیلی زیباست، دو فقره، یکی در بعض دعاست که از امیرالمومنین علیه السلامه، صریح این کلامو بیان میکنه. دلیل میخوای مؤمنین؟ این دلیل. والله یعلم انهم فی ذلک فی منازل مختلف. خدا میدونه اینا در اونجاها تو دایره امکان در منازل مختلف جایگاه دارن، خونه براشون درست کرد. این منازل مختلف حضرت زهرا تو دایره امکان کجاست؟ یه جای دیگه. و جعل لکم مقاعد فی ملکوت سلطانه. به به به، خدا تو ملکوت، نمیگه ملک، نمیگه دنیا، مقاعد قرار داد، یعنی جایگاهی که به جلالت و بزرگی شما جلوس کردید در اونجا. و جعل لکم مقاعد فی ملکوت سلطانه، اونم نه ملکوت ملکوت سلطان، یعنی شما اونجا سلطان بودی. سلاطین عالم امکان حضرت زهرا و امیرالمومنین و اهل بیتن اونجاها، یه جاش کنار عرشه. وقت شده چی؟ صورتشو مادر ما حوا دید. صورتو که دید، خدایا چه صورتی اینا؟ از هما به صورت جاریت لم یره مثله، مثلها نمونه بود اونجا تو بهشت. وای که بهشتی ها چه حالتی داشتن اونجا کنار عرش خداست. همونجا بود که قبطه خورد، قبطه سبب بیرون شدنش شد. برو بیرون. بعد سوالش اینه، جالبش اینه، میگوید جاریه رو که دید، لها نوران شعانیان، جلوه نورانیه فاطمه زهرا، اون منصوره آسمانی در اونجا درخشیدن گرفت. بهش گفتن، پرسید کیه؟ گفتن صورت و فاطمه. عجب صورتیه.
پرسید فما فمل قرطان، این دو تا گوشواره هایی که گوش حضرت، اون گوشواره هایی که اینجا اون ملعون خبیث تو کوچه های بنی هاشم چنان سیلی به صورت زهرا زد و گوشواره ها افتاد و بزد از قلب سادا تا صبح محشر ریزد شراره افتاده بر خاک از گوش زهرا یک گوشواره. این گوشواره عرش خداست، این حقیقت خانش کنار عرش خداست. ما شناختیم فاطمه زهرا رو که اگر اینجا یاد از مصیبت‌های فاطمه زهرا کنیم بگیم بی بی یه چنین ظلمی رو بر تو روا داشتن، شما زینت کنار عرش خدا بودی. اون وقت جالبش اینه، اینو کی نقل کرده؟ اینم سنی نقل کرده، عسقلانی در لسان المیزانش اونجا نقل کرده، خیلی عجیبه. تو اونجا داره فقالت، وقتی سلام بر پیغمبر کرد و پیغمبر خاتم پرسید شما کی هستی، اون وقت اونجا اون صورت رو معرفی کرد. بعد خود اون حقیقت رو کرد به خاتم انبیا شب معراج، گفت یا رسول الله، خدای عز و جل منو آفریده برای علی ابن ابی طالب. ماشاءالله. اون گوشواره رو ذکر نکردید. فرمود اون گوشواره ها حسن و حسین هست، اونا زینت عرش خدا شدن، در کنار عرش خدا قوقای معارف هست. اگه بخوایم به اینا بپردازیم، با اون جلوه های نورانیه کنار عرش خدا که ابراهیم و شیفته خودش کرده، ابراهیم خلیل و مقام خله گرفته، ولی اینکه نگاه میکرد تا کنار عرش خدا، خود ابراهیم پرسید وقتی نور پیغمبر رو دید شناخ، نور امیرالمومنین رو دید شناخ. جالب اینه چرا سوال از نور اصل صحرا کرد؟ گفت ارا نورن طلا هازین، من یه نوری رو میرم دنباله این دوتا نوره. اون نور کیه؟ این احتجابه، همین احتجابی که ما میگیم اینجا باید احتجاب خانوما داشته باشن، همونه که میگیم تو قرآن نباید اسم حضرت زهرا بیاد ولی برای مریم میگه یا مریم ان الله اصطفاک و طهرک و اصطفاک علی نساء العالمین. و چرا برای مریم باید بیاد؟ برای که یهودی ها نسبت دادن، خدا خود مبرای نسبتش کنه میاره. حضرت زهرا که نیازی به این حرف نداره، نباید هم نامش بیاد، خدا میخواد احتجابش کنه، خدا میخواد تستر کنه حتی از نام حضرت زهرا، همونجوری که خودشون از کور خودشون رو تستر کردن. ام مکتوم وقتی اومد دم خونه پیغمبر اجازه گرفت وارد بشیم، همون شما یا کسی، او کسی همراه منه، فوری حضرت زهرا وارد حجره شدن. پیغمبر فهمودن کور ام مکتوم، همون یا رسول الله درسته کوره نمیبینه منو، اما بوی منو که استشمام میکنه، بوی منو استشمام میکنه. این تستر رو باید جامعه زنان با عفت و عصمت شیعی یاد بگیرن از حضرت زهرا سلام الله علیها. من تو رساله دیده بودم که اگر خانمی عطر بزنه از منزل خارج بشه و نامحرم بوی عطرشو استشمام بکنه، مطمئنه یه قصد بکنه، حال مستحبه. آقایی میگه مستروایت داریم، مستحبه. من فقط عطرشو شنیده. بله، تو بیانات داره که اگر یه خانومی یه جانگی نشسته بود یک ذره اونجا گرم شده بود و اینها، بلند شد مردی اونجا نشینه. اینقدر ملاحظه بشه، یعنی اینقدر میگه توی جایی که زنی احتمال بده یه مرد نامحرمی در اونجا هست، نماز تو آهسته باید بخونی، نمازی که باید جهرن خوانده بشه، با صدا خوانده بشه، آهسته بخوان. میخوای خم و راست بشی، خیلی خم نشو. دستتو تو نماز میخوای بذاری زمین، در سجودت بچسبون به خودت، کفشتو محکم به زمین نزن. لا تضرب نه به ارجل هنلی و علم ما یخفین من زینته. آقای سفارش ها کیه؟ موسای کلیم فرمود من با رفقای خودم همنشین نمیشم، رفاقت نمیکنم، لالا یورا اهلی، تا کسی عیال منو نبینه، عیالشه که بدونه. تا
دختر شعیبه. تا عیار خودش وقتی دنبال اون دخترم خواست گفت شما پشت سر بیان، من از جلو میرم، هر جا رسید مسیر منحرف بود سنگ پرتاب کنید تا من بدونم راه کدوم بر از او بر برم. این انبیا سیره انبیا بوده. نه خدای نکرده توی جامعه شیعی یه خانومی که ادعای شیعه و محبت از زهرا میکنه تو مجالس از زهرا میره اینجوری بره. ایشالله یه شب اگر وقت مساعد شد در بحث این حجاب خواهیم گفت و ما زنهای آخر الزمان زنهایی هستند که ضمن اینکه پوشیدن اما برهنه فی رؤوسه هم که اخنف اجنبت بخت الاجاف مثل کوهان شطور روی سر خودشون میذارن، بعدم مینشینن روی میافر روی زینای نرم که ماشینای متداول میان ابواب المساجد مسجدم میرن نمازم میخونن. بعد پیغمبر فرمود اینا رو لعنتشون کنید، فلعنوهن فانهن ملعونات. چرا یا رسول الله؟ نه تعصیب ما نکردن که. حالا با توجه به این معنا امشب موقعیت این کلمات نبود من. حالا ما منحرف شدیم از بحثمون. خلاصه یکی از جاهای پاکیزه اینجاست، یکی از جاهای پاکیزه دیگه ای که خدا قرار داده بر این خاندان عصمت و طهارت بیت معمور. بل بیت المعمور و سقف المعمور. بیت معمور کجاست؟ بیت معمور در آسمان چهارمه. در بیت معمور خدای عز و جل که برای ملائکه‌ای که در بیت معمورن و در محاذات عرش خدا و در اگر یه سنگی رو پرتاب کنن میفته رو بیت معمور و از اونجا رو خانه کعبه میفته، در آسمان چهارم خدای عز و جل یک خانه‌ای بنا کرده است برای ملائکه. جالب توجه شیره در اونجا به فرمایش امام عسکری علیه السلام صورت امیر المؤمنین رو نصب کرده، صورت خاتم انبیا نصب شده، اونجا صورت امام حسین نصب شده، اما با اون وصفی که در اینجا ضربت خوردن بله شهید شدن در اونجا نصب شده. ملائکه هر حاجتی دارن اگر بخوان حاجت روا بشن خدا رو قسم میدهن به این ذوات مقدسه تا خدا دعاشون رو مستجاب کنه. و جالب توجه اینه که همون جوری که ما خانه خدا رو میریم استلام میکنیم، ملائکه استلام میکنن اون صورتها رو و از خدا میخوان خدا حوائجشون رو بده. این نور هی تنزل کرد تو روایات، انقدر در بیان این نور داره که کانت انوارهم تضیء فی الافاق. یه بار دیگه فقط اون صورت توضیح بفرمایید، صورت پیامبر اکرم امیرالمومنین همین صورت عادی شونه یا امیرالمومنین در حالت شهادت اون صورت؟ راجع به امیرالمومنین اسلام فرمود ضربت خورده و شمشیر خورده است، اون صورتی که شمشیر خورده هست. راجع به آقا سید شهدا دیگه وصفشو نمیشه بکنی، مرحوم دربندی در اسرار و شهادش روایت رو نقل در آسمان چهارم قرار دادن. اینو در آسمان چهارم در بیت مأمور خدا ملائکه میرن استلام میکنن، خدا رو قسم میدن، امام عسکری فرمود سلام الله علیه، خدا رو قسم میدن خدای عزوجل حوائجشون رو عطا کنه بهشون. اینم یکی از این جهات. این توسل اونجا هم پس هست؟ بله توسل اونجا هم پس. بله قطعا اینجوریه، هیچ موجودی هیچ مخلوقی نیست از نبی و ملک و جن و انس و همه مخلوقات نیاز به واسطه دارن. وابتغوا الیه الوسیله، که خدا رو به اون واسطه بخوانن خدا حوائجشون عطا کنه. و کسی بالاتر از حضرت زهرا امیرالمؤمنین اهل بیت در خانه خدا آبرو نداره که بخوانند او رو بخونن تا خدا. مگه یوسف تو زندان نبود گفت خدایا به حق پدرانم، خدایا همینجور شروع کرد گفتم پدرم نو پدرم پدرم آدم. منادی آمد گفت یوسف پدر آدم چه حقی به ما داشت؟ ما تو بهشتش گذاشتیم همه نعمتها رو بهش دادیم، بازم اونجا خطا کرد و بیرونش کردیم از بهش، توبه کرد توبش هم قبول کردیم، چه حقی به ما داشت؟ یوسف ابراهیم خلیلم خواستن تو آتیش بندازن، اینجور شروع کرد از انبیا یکی یکی اون ملک گفتن. گفت پس چیکار کنم؟ گفت تو اگه میخوای من دعاتو مستجاب کنم منو بخوان به حق محمد و علی و فاطمه و حسن و حسین و ائمه معصومه به حق اونا منو بخون تا دعاتو مستجاب کنم.
آبروی خاندان عصمت و طهارت اونقدر در خانه خدا بزرگ و بلنده که خدای عزوجل هم کرده همه خلق رو به واسطه اینها اجابت کنه دعاشون. اون وقت این انوار کانت انوار هم توزیع و فل آفاق تا رسید به آسمان دنیا. از آسمان دنیا اینا ما بیوت ظاهری رو میخوایم عرض بکنیم و از آسمان دنیا منتقل شد به دنیا. به دنیا که اومد یه جای شرافتش خود کعبه گرفت. آقا کعبه شرافت پیدا کرد. اصلش چی بود این بیت؟ اصل این بیت اون ملکی بود که ولایت امیرالمومنین تو بهشت فردوس پذیرفته بود. اونجا آدم میرفت با اونجا تجدید عهد میکرد با ولایت امیرالمومنین حضرت زهرا سلام الله علیها. کار به جایی رسید که از بهش بیرونش کردن. از بهش بیرون شد، خدا امر کرد با اون ملک مقرب که بهترین ملائکه بود اون میثاق ولایت رو ببله. میثاق رو بلعید، این شد سنگ. سنگ رو پرتاب کرد در بیابان هند. حوا آمد تو جده، وقتی بعد از 40 روز نفس دمیده شد و روح دمیده شد و عطسه کرد و از دور نگاه کرد، دید یه چیزی داره میدرخشه. آمد نزدیک نگاه کرد، دید یه مردی هم کنارش ایستاده، سنگیست مثل دور داره میدرخشه. جبرئیل آمد، گفت جبرئیل بود، گفت این رو برداریم بریم یه جا به دردمون میخوره. آقا این سنگ رو برداشتن از هند آوردن همین موضع کعبه، کعبه رو همینجا بنا کردن. این شد میثاق ولایت، سنگ رو گذاشتن اونجا. این سنگ درخشان بود، به دستای ما این تو تیره شده. تو روایت داره میفرماید حاجی که وقتی میره مکه دور این خانه خدا 7 شوط میگرده. چرا 7 شوط؟ برای که بفهمه این سنگ مال بهشت فردوسه، از آسمون 7 اومده زمین. بعدم حاجی وقتی میخوای دور این بگردی 7 شوط بگردی، بگو میثاقی تعاهد تو وسط شدون یوم القیامه. این همون عهد و پیمان منه، من دارم تجدید میکنم، دارم میفهمم که این سنگ مال اونجاست، تجدید عهد میکنم. رضا میگه حاجی که اونجا داره میگرده اگه با این اعتقاد نباشه که اصل ولایت امیرالمومنین، این حج نداره. رضا من تمام الحج لقاء الامام. بابا بیا در خونه امیرالمومنین نزد زهرا، بدون همه حج دین آغاست، معنای حج دینه. رضا نحن الحج فی کتاب الله، نحن الصلات فی کتاب الله. واقعا همینه بنده خدا، تو حج نداری. رضا امام زین العابدین به ظاهری چی فهمود؟ وقتی گفت چقدر آقا حاجی آمده، فهمود نه بابا اینا حاجی نیستن، بین انگشتامو ببین حاجی نیستن. حاج کیه؟ اون کسیه که ولایت علی داره. الحمدلله اون کسیه که ایمان داره، اعتقاد داره که صاحب این خونه امیرالمومنینه، با این دید داره میره. حالا کنار این خانه یه خانه دیگه هم باز شد، خانه فاطمه و علی. اونی که پیغمبر با انگشت داره اشاره میکنه او معبیده الی بیت علی و فاطمه، همون این خونه است. این خونه اون خونه ایه که خدا میفرماید فی بیوت اذن الله. حالا معلوم شد چند تا معنا پیدا کردیم بیوت؟ ما 3-4 تاشو نشون دادیم. این خونه یکی از اون خونه هاست. در خانه سید شهدا که میایم، یعنی در خونه فاطمه زهرا میریم، نقل میکنن در خانه فاطمه معصومه که میریم، در قم مثل اینه که داریم سر قبر فاطمه زهرا سلام الله علیها میریم، یعنی داریم اونجا از زهرا رو زیارت میکنیم. این تمام شرف و کمال. حالا یه خونه های ظاهری، یه خانه های دیگه بهش اشاره کنم. اون خانه ها خانه های باطنی است، خانه علم، خانه عصمت، خانه همه کمالات. او کدوم خونه است؟ خانه عصمت و خانه عصمت اون خونه ایه که میفرماید انما یرید الله لیذهب عنکم الرجس اهل بیت. بیت کدوم بیتو داره تذهیب میکنه از همه پلیدی های ظاهری و باطنی؟ کدوم خانه است؟ خانه علم اون خانه ایه که تو اونجا باید صحیفه بیاد که از قرآن بالاتر و حجیمتر عظیمتر، که یک کلمه از قرآن در اون نباشه، علوم صفت القرون اولا درش باشه. این چه خانه ایه؟
این خانه ایست که خدای عزوجل این خونه رو به بزرگی یاد کرده. حالا اگه امام صادق به ابی بصیر فرمود ابی بصیر در قلباب کرد، در رو حضرت وا کرد، حضرت یه نگاه بهش کرد گفت خجالت نکشیدی جنوب در خانه ما اومدی؟ ابی بصیر تو توی این حالت اجنبی این خونه ای، اجنبی در این خونه نمیاد، نباید بیاد، اگر هم بیاد باید اجازه بگیره. لیس البر به ان تأتوا البیوت من ظهورها ولکن البر من تقلا و اتوا البیوت من ابوابها. احسن. با تقوا در خونه حضرت زهرا باید بری، اتقا از پلیدی های ظاهری و باطنی کنی، در این خونه عرض ادب کنی، همونجوری که جبرئیل می اومد. جبرئیل چجوری می اومد؟ اذن می گرفت در خانه حضرت زهرا و امیرالمومنین پیغمبر می اومد، بی اذن وارد این خانه نمی شد از جبرئیل. وقتی حدیث کسا رو نقل میکنه میگیم وقتی میخواد زیر این کسا بیاد که جبرئیل رنگ و روی تازه و بوی خوش بگیره، معطر بشه، کسب شرافت کنه، بره تو بهش بگه من مثلی، مثل من پیدا میشه؟ من رفتم زیر اون کسایی که فاطمه زهرا تحت اون بود، اذن میگیره وارد میشه. این خانه اون خانه است. تنها جایی هست که جبرائیل نگفت هنگامی که ابراهیم علیه السلام در آتش میفتاد من برم کنارش، برم پلو اسماعیل و ابراهیم با هم باشم، برم پلو فلانی. اینجا تنها جایی که گفتش که من برم ششمی باشم، برم من اونجا، میدونه اون بالا چه خبره، چه مقاماتی نداره. الله وقت بعد بشه این خانه، خانه ای که من دخلها کان آمنا. کی رفته تو خانه خدا، حج خانه خدا، تو اونجا بره و در امان باشه؟ ها؟ حجاج با زبیر چی کار کرد؟ و خانه امن نبود، پس چرا براش امن نشد؟ اینقدر ریخت تا اونجا رو اصلا آتیش زد خونه خدا، خونه رو آتیش زد تا اونو کشت، پس چرا خونه امن نشد؟ خونه امن کدوم خونه است؟ اگر نه تکذیب کردیم قرآن رو، من دخل آکان آمنن نشد. او خونه ای که خونه امنه، ائمه معصومین فرمودن خانه های ما. او خونه ای که اون راهب یمانی بود، یا میگوید این شخص یا راهب هندی هم نقل کردن، راهب هندی آمده خدمت امام زین العابدین سلام الله علیه، میفهمد آقا ابن رسول الله من یه مردی رو میشناسم از بیت المقدس یه شب و روز میرسه میاد اینجا، یا تیل عرض میکنه الله اکبر. حجت خدا فرمودن این که چیزی نیست. تیل عرض کرده راهب از کجا آمده؟ از بیت المقدس. برای دنباله حدیث نمیگم، از افرمود بیت مقدسی که میفهموی شما بیت المقدس، تلک محاریب الانبیا، اینا محرابای انبیاست. البیت المقدس هو بیوت آل محمد. سلام محمد و آل محمد. او بیت مقدس این بیته، کجا رو داری بهش اشاره میکنی؟ این بیتی نیست که به شرافت به بزرگی اینچنین بخواد یاد بشه. حالا با توجه به این معنا اگر فهمودن ما این بیت حرام، ما این بلد حرام، ما این مسجد حرام، ما این مشعر حرام، حرامیم یعنی احرم و تعرض علیهم به سو تذکر به جایی هست. بعضی میگن چرا میگن مشعر حرام، مشعر حلال نمیگن؟ به هر حال درسته که ما تعابیر فارسی صحبت میکنیم، اصلا شعیره بالاتر از شعیره محبت از زهرا داریم، یعنی حرمت داشتن داریم، شعیره شعیره بالاتر از ولایت فاطمه زهرا داریم؟ نه. خب این شده مشعری که حرام است تعرض به سو، به او به سو، کسی حق نداره بدی بکنه به این بیت، به خانه پاکیزه است که همه باید حفظ کنن این بیت رو، همه باید احترامشو بگیرن، همه باید ادای حق واجب ولایی حضرت زهرا رو بکنن. چطور این حق ادا نشد؟ اینه که اگر تو روایات ما نسبت به چنین بیتی با اظهار کرامت و جلالت یاد شده هیچ گونه. حالا قربون امیرالمومنین بشم،
این بیوت رو اینجور بیان فرمودن حضرات معصومین به جلالت. من میخوام بگم قربونت برم امیرالمومنین، شما که در اون بلندای عظمت این خانه ها رو دیدین و معرفیشو کردند و دیدین، چه خونه ای برای فاطمه درست کردی، بیت الاحزان درست کردی. آخه کسی هم میخواد یه خانه درست بکنه، میگن خونه ییلاق درست میکنه، خونه رشلاق درست میکنه، فصل سرما، فصل گرما، یه جایی رو برای عیالش انتخاب میکنه که یه عیال مصیبتی دیده، قصه و غم پیغمبر دیده، چند روزی نگذشته، پهلوش شکستن، مصیبت دیده، دلش آزرده است، بچه از دست داده، جیگر سوخته، حق تو رو دیده غصب کردند و گرفتند و بردن، دیده شمشیر بالا سر تو گرفتن. آخه این خانه ای چه خانه ایه؟ شما رفتی بیت الاحزان براش درست کردی؟ کجا؟ میگن رفت توی نخلستونا زیر آفتاب گرم، یه اتاقی، شبه اتاقی وسط نخلا، چند تا نخل خشک و امیرالمومنین انداخ روی این سقف یه اتاق سه در چهار کوچولویی. صبح به صبح که میشد دست امام حسن، دست امام حسین رو میگرفت میومد توی خونه. بی بی از صبح تا شب اگریه میکرد. چه داره بگیم؟ امیرالمومنین سلام صبح میومد. چرا؟ چون مردم مدینه دوست نداشتن صدای فاطمه رو بشنن. او خانومی که در بلندای آفرینش اون خانهای جلال و عظمت رو خدای عز و جل براشون قرار داده که اینا در بلندای آفرینش اینجوری عظمت داشته باشن، وقتی یه چنین خانه ای رو برای بی بی دو عالم این چنین درست بکنی، اینه اون خانومی که حالا من از اوصاف این خونش بگم، این بیت علم و عصمت ظاهره خونش هم خونه بود، او خونه ای بود که سقفش رو نگاه میکردی توی خونه عرش خدا بود، الله اکبر، سقف این خونه رو نظر میکردی میدید تا عرش خدا دیده میشد، پرده این خونه رو نگاه میکردی یاد زهد فاطمه زهرا میفتادی، چه دیوار این خانه رو نگاه میکردی میدید عجب دیواریست، خانه ای که پیغمبر خدا وقتی از دنیا رفت این تیکر، این رو اشاره کنم بهش که همین خانه ای که خانه عزیز زهرا جنب خانه خاتم انبیا، پیغمبر خدا نماز شباشو میرفت پشت خانه عزیز زهرا وای میساد، هر شب نماز شبش اونجا میخوند، دعا میکرد برای دخترش فاطمه زهرا. این خونه ای که جبرئیل میاد اینجا به صورت دهیه کلبی باید اجازه بگیره وارد خونه بشه، این خانه بعد از پیغمبر خدا، پیغمبر که از دنیا رفت 9 تا عیال داشت، مسئله شرعی به نص آیه قرآن کسی که 9 عیال داره با وجود 1 دختر تمام ارث میرسه به دختر، 1/8 به خانوما میرسه، بقیهش مال دختره. 9 تا عیال داشت، 1/8 بر 9 تاشون میشه، نه جز 1/8 بر کل 9 تا عرض میکنم و 1/8 مال خانوماش میشه، بقیهش مال از زهرا سلام الله. خب 9 تا عیال داشت، تقسیم بکنی این 1/8 رو از 1 حجره 3x3 با سقف کوتاهی که در ما میگیم اگه 9 متر هم باشه نهایتا 1/8 میشه 72 قسم، وقتی بخوای تقسیم بکنی برای خانوما میشه 72 تا. ما اصلا دست بالا میگیم 8 متر 1/8 میشه 1 متر این خونه برای اینا که 1 متر هم نبوده، میگیم 1 مترش بر کلشون، نه به حسب تقسیم دقیق ارث 9 تا خانوم
خانوما یک هشتم بهشون میرسه از مجموع این خانه، یک هشتم که با 9 تا هستن 9 هشتم میشه 72 قسم. از این خانه از 72 قسم که تقسیم میخوای برای این خانوما بکنی، یه هشتمش به اینا میرسه، بقیهش همه ملک حضرت زهرا سلام الله و ارث حضرته. با چه اجازه ای تو خانه پیغمبر خدا بیان اون اولی و دومی رو این ور اون ور دفع کنن؟ به چه حقی؟ به چه حقی رسید با اون دختر این و دختر اون که با اون حق بخوان پدراشون اونجا دفع کنن؟ اصلا اگر دختراشون هم بهشون ارث برسه، نفر حدود 15 سانت بهشون میرسه، وقت دو نفر با اون اندام و هیکل تو دو تا 15 سانت دفن بشه. این حجره خاتم انبیا که این حجره بدون اذن وارد نمی شد، این خانه حضرت زهرا که همیشه ملائکه می اومدن اذن می گرفتن، پیغمبر خدا اجازه می گرفت برای وارد شدن این خانه، او وقت این خانه ای که سقف نداشت، سقفش کنار عرش خدا بود، چون فرمود خدا برای ابراهیم خلیل می فهمد که ذالک نور ابراهیم و ملکوت از سماوات و از این چنین می دید ابراهیمی که و ان من شیعته ابراهیم انه و اتا الیه بقلب سلیم. خب خاله حضرت زهرا که مختلف الملائکه بود، این خانه تا کنار عرشش دیده میشد، تو این خونه سقف بیت شد عرش خدا، فرجه ای دارد در اینجا به کنار عرش خدا که تو این خانه ناموس کبریاء خدا قرار داره، بابش درش باب الله الذی لا یؤتا الا من، این درش بیتش بیتیست که یتوجه الیه الاولیاء، همه خوبان روزگار توجهشون به این خونه هست. این چه خانه ایه؟ این خانه محورش کیه؟ هم فاطمه و خدا. توی این خانه علا اگر آمد پیغمبر خدا درش و واکت تو مسجد، و آقا در همه خونه هاتون ببندین یه در خونه باز باشه، و اون خانه خانه فاطمه زهرا سلام الله علیها، اون در اون خونه در خانه است که والباب المبتلا به الناس آخه من اتاکم نجاق من لم یعتکم هلک. دو دقیقه فرصت هم بره بس. قربونت برم امیر المومنین. خب یه امشب ببینیم امیر المومنین چه حالی دار. شمع خموش ما را از خانه بردن، تابوت مادرم را از خانه بردن، ای لاله حیدر مظلوم مادر، ای لاله حیدر مظلوم مادر. آخ ببینم برات باقی که گل ندارد صفا ندارد، آی ببینم برا قلبت یا امیر المومنی با چه حالی وارد خانه شدی، نازدانه ها تو بغل گرفتی، کنار قبر پیغمبر آمده، گویا پیغمبر دستاش و بالا آورده، جنازه فاطمه زهرا رو گرفته، یه جمله امیر المؤمنین کنار قبر فاطمه زهرا فرمودن، فرمود وقتی رفتم داخل قبر دیدم گویا دو دستی شبیه دستای پیغمبر ظاهر شد، یه اشعار و شروع جد خوندن، اول فرمون صبت علی مصاب لو ان لغا، صبت علی الایام سرن لیا لیا، فرمود نفسی علی زفراتها محبوزتون یا لیتها خرجت مع زفراتی، کاش جان از قفس سینه علی بیرون می اومد، لا خیر بعد که فی الحیات و نما،
ابگی مقام و درم تا طول حیاتی علی خواهد ورز این که نکنه بعد از فاطمه بازم زنده بمانه آخر رو که نشان داخل قرب قرار داد خودش عرض کرد یا رسول الله امانت تو از من گرفتن اخ بمیرم مثل شام غریبان امیر المومنین تو خانه جا داره عمار برگرده بیاد بگه آقا شیعیان مضطربن شما امر به صبر کردین یا امیر المومنین دیگه ما طاقت نداریم چرا بیرون نمیان فرمود عمار بشین برات بگم عمار وقتی بدن فاطمه ما غسل میدادم دستام رسید به پهلوی شکسته فاطمه بی خود نیزه از ما میگه دیدم امیر المومنینی که سفارش به سب میکرد و آرامی تو اون دل شب سر به دیوار گذاشته داره بلند بلند گریه میکنه خدایا به قلب شکسته امیر المومنین به اول شهیده در راه ولایت امیر المومنین منتقم خون فاطمه زهرا تعجیل در فرجش بفرما خدایا به حقیقت فاطمه زهرا عجل ولیک الفرج اجعلنا من انصاره و اعوانه نه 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 خدا خیرت بده آجا آجلک الله مجددم از شما تشکر میکنم خیر برید انشالله حرم میرید حتما همه بینندگان رو هم دعا بفرمایید حقیر رو هم به همین صورت بینندگان عزیز در این شهادت از شما هم التماس دعا داریم ببخشید برنامه خیلی برنامه سنگینی بود در امشب اصلا هم کارشناس محترم بنده عوامل همه اینها در این ایام شهادت واقعا انگار بدن انسان توان این که بخواد ابراز بکنه نداره خیلی سنگین هست شما هم هر جای عالم هستید امشب بالخصوص به امام زمانمون دعا کنیم غم غربت مادرش داره آقا جون سرتون سلامت التماس دعا خدا یار نگه داره همتون باشه اللهم عجل ولی یک الفرج طیب بده حسین جان از دل کشد زبونه مرغ دلم بسون پر میزنه شبونه پر میزنه شبونه مولای من حسین جان آقای من حسین جان مولای من حسین